آقا نصف نمی‌فرمایید این چیه؟ این چیه؟ اول آقا بفرمایید. بفرمایید. یا آتیش بازی را بنده یالا. یا آتیش بازی را بنده واسه داداش. داداش کمک بازی کنم. اینجا بوم مستر میکس گذار گردشگری بابا مایون. خوش اومدید. خانم ظرف اعظم داریم ما فریزری ما تو فری خانم یا ظرف کنم باشه آره ما ظرفا عراده چیزا رو درست کنیم
همزمان برسیم بریم